مسافران و میزاجان خط‌سیرهای هوایی ادعا دارند که در فرودگاه خوجند نه همه به تالار انتظاری امکان درآمدن دارند. پیوندان مسافران مجبورند ساعتها در بیرون بنا برای گسیل و پیشواز نزدیکانشان منتظر نشینند و تنها از تیریزه می توانند ببینند که مسافران آمدند یا رفتند. من سرچم سوندنی یکتی جیانم همین در آمدنی درون به نموزشم جوی وای نبود است شتامی گسیل کردن به زال نبود است می بیرون استودیم ما یک 15 minut باز ایستادیم ما درون به جا های جای نشست دوسر جای نشست نه خولگی های بیرون به جا کروسن وابشه همه مردم بیرون به جا کرگی درون به بیرون به خنک ایستادیم در دیگر جاها بی ملال میبید یگان فقط проверка میکنند بار لنتیکتون میگذارید تلفنتون رو بالا استوبی میمونید خودتون میگذارید تلفنتون میگیرید سومکتون میبردارید میتونید میرید تا در آمده به رفتن کلینت وای با залажидане амуҷи истодам ҳақтум то пагирӯз истодам ҳақтум фақат инҷа мумкин нест. فرودگاه بین‌المللی خوجند یگانه و کلانترین فرودگاه در شمال تاجیکستان است که برای رویای مسافران فعالیت میبرد. سال گذشته امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان نیز بارها به این فرودگاه آمد و بینای نوساخت و میدان آن را با مجسمه دعای مادر افتتاح کرد. ولی مسئولان فرودگاه در صحبت غیر ویدیویی میگویند تالار انتظاری حالا به کلی آماده نیست و یک سبب نگذاشتن پیوندان مسافران به داخل بنا برای پیشگیری از بیماری همگیر ربط دارد. دورون نزد گرم نزد این پا درد میکنه مسافر ما هیچ نقص بود اما درون دارنده بیمار و ترمینال هم دیدم چند بار باید بکرگی باش کنم از پروستا نمیدونم اینجا نماسوس حالا روزانه ده‌ها هواپیما از این مسیر پرواز می‌کند و از هر منطقه تاجیکستان مردم می‌آیند. در فرودگاه بین‌المللی خوجند گفتند که بسته بودن مرزها و کاهش پرواز هواپیماها بین تاجیکستان و کشورهای دیگر در تقریباً یک سال گذشته بر ضررشان انجامید و حالا جانبدار زیاد شدن پروازها هستند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند.